اسلام جلو شهوات را میگیرد. اسلام نمیذارد که لخت برن توی این دریاها شنا کنن، پوستشون را میکنن. با زنها لخت برن اونجا، بعد زنها لخت میان تو شهرها، کارهایی که زمان طاغوت میشد. همچه کاری اگر بشد پوستشون را مردم میکنن. مسلمانن مردم، نمیذارن زنها و مردها با هم داخل هم بشند و تو دریا بریزند و به جان هم بیفتند. تمدن اینا این است. اینا از تمدن اینا میخوان، اینا از آزادی اینا میخوان، آزادی غربی میخوان. این است امروز اگر یک هم چیزی بشد اینها را ما خواهیم تکلیفشون را معین کرد و دولت هم معین کرد. در رفت دولت طوری که وزیر کشور گفتن ما جلوشو گرفتیم. اگر نگیرن مردم میگیرن. مگه مازندرانی ها میذارن یا رشتی ها میذارن که باز کنار دریاشون مثل اون وقت باشن؟ مگه بندر پهلوی ها مردن که زن و مرد با هم در یه دریا برند و مسئول عشق و عشرت بشن؟ مگه میذارن اینها را؟ تمدن ها اینا این است و آزادی که اونا میخوان همین اینجور آزادی.